درود بر دوستان عزیزم. امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. هر بار که وارد یه مرکز خرید جدید میشم میگم این از قبلی هم قشنگتره. واقعا معماری، نقشه کشی و دیزاین این مراکز خرید منو شگفت زده میکنه. میخوام بدونم از بین این همه مراکز خرید که بهتون معرفی کردم تا حالا کدومو بیشتر از همه دوست داشتین؟ حتما برام کامنت بذارین و بنویسین. و حالا سانا، مرکز خرید سانا. مرکز خرید زیبای سانا با مساحت بیش از 20,000 متر مربع شامل 9,400 متر مربع واحد اداری، 10,500 متر مربع واحد تجاری، 3,000 متر مربع رستوران و فودکورت سرباز و سرپوشیده و همچنین پارکینگ طبقاتی هست. اینجا رستوران و کافه‌ای هست که به صورت دایره شکله. حالا وقتی با پله‌های برقی بالا برم نمای زیبای اونو از بالا میتونین ببینید. این مرکز خرید 13 طبقه داره که در سال 1396 در تهران در شهریور ماه افتتاح شد. دو رستوران به نام رستوران بوفه پارک و رستوران ژاپنی ناکایا در طبقات بالای این مجتمع تجاری فعالیت میکنند. رستوران بوفه پارک در طبقه دوم هست، رستورانی مجلل با فضای روف گاردنه که لذت صرف غذا رو برای مهمانان دوچندان میکنه. جای دیدنی در اطراف این مرکز خرید کاخ نیاوران، پارک نیاوران، پارک جمشیدی است. فضای این رستوران و کافه واقعا دیدنی و جذاب بود. دوستان پیشنهاد میکنم تا انتهای این ویدیو رو ببینید. شما رو میخوام ببرم به روف گاردن زیبا و فودکورت شیک این مرکز خرید. بریم که با هم ببینیم.
امیدوارم از معرفی مرکز خرید سانا لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.